بالاخره توافقنامه بین جمهوری اسلامی و دولت ترامپ امضا شد. مفاد این توافقنامه چیست و جای چه چیزهایی در آن خالی است؟ بازنده این توافقنامه چه کسانی هستند و رویکرد ما به این موضوع چه باید باشد؟ موضوع قهر و آشتی هیئت ایرانی در مذاکرات زوریخ چی بود و به کجا کشید؟ چه کسی مانع از انتشار عکس زیبای عقد قالیباف و ویتکاف یا عراقچی و ونس در هتل مجلل زوریخ شد؟ وقتی دست همو فشار میدن یواشکی. پیام سپید قلیان از ایران و بیان ناامیدیش از اوضاع به ما چه میگوید؟ پیام من به سپید قلیان و سپید قلیان ها چیست؟ جمهوری اسلامی در چه وضعیتی است و آینده مبارزات مردم ایران به کجا خواهد انجامید؟ آینده پهلوی در دوران پسا توافقنامه چه خواهد بود؟ شادی امین هستم و در این برنامه ولتاژ میخوام به این سوالات و بسیاری تحلیل ها و اخبار دیگه‌ای که حول این موضوع مطرح بوده رو با شما در میون خواهم گذاشت. دلم میخواد از جنبه‌های مختلف به این توافقنامه نگاه بکنیم و ببینیم شاید شانس هایی رو بشه از این توافقنامه بیرون کشید. سوال میکنید شادی امین داره از این توافقنامه یه جورایی دفاع میکنه. من از نتایج حاصل از این توافقنامه میخوام استفاده بکنیم و برای استفاده از اون لازمه که یک مروری بکنیم که چه گذشته، ما امروز کجا ایستاده ایم. برای اون کسایی که تازه اومدن به این کانال ازشون میخوام که دکمه سابسکرایب رو بزنن، کانال رو سابسکرایب بکنن. اینجوری حمایت میکنین و با لایک و کامنتتون باعث میشین که یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی بکنه. اول از این شروع کنیم که طرف این توافق کیست؟ از یه طرف دولت ترامپ، همون رئیس جمهور گنده و خیلی تازه نفس آمریکایی که تنها رئیس جمهوری بود که اومد و به عمل در آورد حرفاشو علیه جمهوری اسلامی. این تبلیغاتی که سلطنت طلبا میکردن، اومد و حتی علیه جمهوری اسلامی به حمله نظامی متوسل شد. همین ترامپ کسیه که در دوره‌های مختلف تناقضات بسیار زیادی رو در رابطه با جمهوری اسلامی گفته. قبلا ببینید چی میگفت راجع به سیاست موشکی جمهوری اسلامی. Ballistic missiles that could deliver nuclear warhead. میگفت موشک نباید داشته باشن، با این موشک ها میتونن بمب اتم پرتاب بکنن. و حالا میگه که Well, what am I going to do? Am I going to let Saudi Arabia have missiles but they can't have them? چرا اونا موشک نداشته باشن؟ عربستان داره، اینا هم داشته باشن. این ترامپ سال 2026 است، پس از جنگ 40 روزه، پس از جنگ 12 روزه. این همون ترامپ ضمناً همونیه که خیابونای تهران رو مردم به اسمش کردن. این همون تبلیغات ایران اینترنشنال است. و این ترامپ امروز حرفای دیگه ای میزنه. یه موقعی میگفت I would have never given them 150 billion. I would never given them the money. 150 بیلیون دلار به ایران داد اوباما. من به اونها هیچی نخواهم داد. هرگز این کار. و حالا ببینید چگونه از این که وظیفه ماست، اینا دارایی‌های ایناست، ما اینا رو بلوکه کردیم و حالا یه موقعی باید بالاخره بهشون پس میدادیم. We have taken their money. It's not our money. It's their money. And we froze it. At a certain point in time, I guess we're going to have to give it back. توافقنامه امضا شده که مفادش دردناکه. اول اینکه تمام دارایی‌های بلوکه شده ایران قرار شد برگرده به دست جمهوری اسلامی. یعنی دارایی مردم ایران رو دو دستی بعد از 47 سال تحویل جمهوری اسلامی خواهند داد. 24 میلیارد دلار. در این حال یک صندوق قرار درست بشه که اون هم 300 میلیارد دلار داره برای خسارات جنگی جمهوری اسلامی، پولیس که قراره بالاخره به دست جمهوری اسلامی برسه. از سوی دیگه تمام تحریم‌های اقتصادی که تاکنون علیه جمهوری اسلامی بود تا ادامه مذاکرات لااقل به طور کامل برداشته میشه. یعنی جمهوری اسلامی میتونه معاملات بانکیشو بکنه، نفتشو هر جوری خواست بفروشه و پولشو خرج بکنه. در عین حال نه مسئله موشکی توش هست، نه مسئله هسته‌ای و همه اینها واگذار شده به مذاکراتی که بین هیئت‌های متخصص قراره در 60 روز آینده صورت بگیره. تنگه هرمز هم قراره باز بشه و اجازه عبور و مرور کشتی‌ها در اون داده بشه. این تنها موردیه که آمریکا به اصطلاح در جهت منافع خودش تونسته در این تفاهم نامه جا بده.
اما آنچه که در این تفاهمنامه نیست هم مهمه. موضوعاتی که قبلا عنوان کرده بودن که براشون خیلی مهمه، مسائل حقوق بشری، اعدام ها، جمهوری اسلامی دیگه نمیتواند این کار و اون کار را بکند با مردمش و همه اینها باد هوا بود و برای کسی در اون نشست مهم نبود. و رضا پهلوی به عنوان رهبر انقلاب شیر و خورشیدشون موضع‌گیریش در رابطه با این توافقنامه ببینید چیست. در پاسخ به سوال خبرنگار که ازش میپرسه این توافقنامه، این اتفاقی که افتاده رو شما در موردش چی میگید؟ آزاد کردن پولای بلوکه شده، رفع تحریما و همه اینایی که به نفع جمهوری اسلامی است. ببینید رضا پهلوی چی میگه. It's about political prisoners, it's about executions, it's about a lack of communication. او میگه که So you write that memorandum to say something specific. او میگه که موضوع قطعی اینترنت، موضوع اعدام ها، موضوع زندانیان سیاسی، همه اینا درش نیست. بله نیست. در صورتی میتونست این مفاد در چنین قراردادهایی وجود داشته باشه، یک جنبش قوی که مدت‌ها سر این موضوعات لابی کرده حضور داشته باشه در این جامعه و تاثیرگذار باشه. وقتی شما تمام این مدت مشغول بودید که ما رو بپذیرید به عنوان رهبر انقلاب و بقیه رو تخریب کردید، چنین جنبشی رو خارجی‌ها نه دیدن نه نگران فشار اپوزیسیون ایرانی دیگه هستن. برای همینه که جای این مفاد در چنین قراردادی قطعاً خالی است. قطعاً جمهوری اسلامی همچنان به کشتار و اعدامش در داخل ادامه خواهد داشت، با دست بازتر، با تکیه بر چنین توافقنامه‌هایی و حمایت بین‌المللی. این توافقنامه بندهای دیگری هم داره. در یکی از بنداش عدم مداخله در امور داخلی همدیگه تضمین باید بشه. یعنی اون حدی هم که یه گاهگاهی از طرف آمریکا یا در جاهای دیگه این نهادهای بین‌المللی میشنیدیم که اعتراض میکردن به کشتاری، به اعدامی، به دستگیری، همه اینها تحت تاثیر چنین بندی از این به بعد یا پناهندگان سیاسی یا خیلی چیزها میتونه مداخله در امور داخلی ایران حساب بشه و آمریکا باید قطعش بکنه. غزاله مدیریان یک موفقیت کسب کرد برای اینکه تیمش تمام هدفش این بود که کسی دیگر در امور ایران از طرف دولت آمریکا حمایت نشه و دخالت نکنه. و فراموش نکنیم که اولین امضا رو ترامپ زد. میدونید منو یاد این مهمونی‌های عروسی‌های ایران بود، به یکی میگفتیم مثلا شما ساعت چند اونجایین؟ میگفتش که ما که زود نمیریم، انگار هول بودیم که مثلا ما طرف دختریم، اگه بریم فکر می‌کنن هول بودیم. به اون یکی میگفتی طرف دامادم همین حرفو میزدن، هر کی اول بره هولتره. این رسم و رسومات مطرح بوده. ترامپ هول بود. ترامپ اولین امضا هم کرد. این هم نشون میداد که اتفاقا در این سیاستش بسیار مصمم و رفت امضا کرد و بعدش هم پزشکیان امضا کرد. البته مجتبی خامنه‌ای یه بیانیه داد و گفتش که من زیادم موافق این توافقنامه نبودم، ولی آقای پزشکیان و شورای امنیت ملی اصرار کردن و پاسخگو هم هستن و با مسئولیت اینا پذیرفتن. از سوی دیگه اما مسئله زوریخ و نشستیه که هیئت بلندپایه جمهوری اسلامی و آمریکا قرار بود در امضای این تعهدنامه و آغاز روند 60 روزه مذاکرات با هم صحبت و توافق بکنن. این روند مثل همیشه با قهر کردن جمهوری اسلامی، با ننشستنشون کنار تیم آمریکایی، با کسایی که قراره برن امضا کنن و به توافق برسن و باشون دست بدن و اتاق رو ترک بکنن، حاضر نشدن جلوی دوربین ها حاضر بشن. چرا؟ دلیل این امر همون کسایی هستن که میخواستن با تیغ ترتیب پزشکیان رو بدن. اینها همون کسایی هستن که شعار میدن تو خیابونهای تهران ببینید که لبنان مسئله اصلیشونه. وقتی به این صحنه نگاه بکنیم متوجه میشیم که در ایران دقیقاً جنایی که موافق جنگ، موافق ادامه جنگ، آماده است که همچنان این تنش‌ها رو با جهان پیرامون و جهان بیرون ادامه بده، داره تهدیداشو میکنه و این باعث میشه که عراقچی وقتی وارد سالن مذاکرات در زوریخ میشه بگه ما با اینا عکس مکس نگیرین اونجا. آقای رئیس جمهور، اگر شروطی که رهبری گفتن محقق نشه، ما میدانیم و تیغ و حلقوم شما. تیغ ما هم میدونیم اینا چی هن.
وقتی فرمانده از سپاه یا کسی در اون حد میاد میگه تیغ میزنم، اینا میزنن بابا ما خودمون این کاره ایم و حاضر نشدن با اینا عکس بگیرن. این صحنه بوده که جمهوری اسلامی و موفقیتش در پیشبرد این مذاکرات رو نشون میده. اما در این حال من تأکید میکنم جمهوری اسلامی نیز قادر به ادامه این جنگ دیگر نبود. این مهمه دوستان عزیز، این مهمه که بدونیم چرا این دو طرف رفتن. برای اینکه برای هر دو طرف جنگ دیگه جواب نمیداد. اینکه جمهوری اسلامی از این جنگ به لحاظ روانی در حمایت به دست آوردن حمایت مردم استفاده کرد یک بخش، اما ادامه این روند با توجه به وضعیت اقتصادیش، با توجه به ضرباتی که خورده بود، با توجه به ضرباتی که در داخل حاکمیت خورده بود و این اختلافات نظرات گسترده‌ای که وجود داره و نمیدونن چجوری جمعش بکنن، بسیار مهم هستش. اما در نهایت این یک توافقی بود که جمهوری اسلامی رو لااقل به عنوان برنده این جنگ به ما معرفی میکنه. بعدم هیئت مذاکره کننده به خاطر حملات اسرائیل به لبنان یک دور قهر کرد، سالن رو ترک کرد و تشنجی در روند مذاکرات ایجاد کرد که باعث شد عده‌ای در بیرون تحلیل بدن که نه ما گفته بودیم این مذاکرات به جایی نمیرسه، در صورتی که اتفاقا ما گفته بودیم و میگیم که این مذاکرات، این توافقنامه ها میتونه اینجا و اونجا بارها و بارها از سوی اینا شکسته بشه، یک تنش ایجاد بکنن، فضای سیاسی رو دوباره به دست بگیرن، نیروهاشون رو دوباره جابجا کنن و بسیج کنن پشتشون. اما در نهایت واقعیت اینه که روند سیاسی، روند موضع‌گیری های جمهوری اسلامی نشون میده که خواهان این توافقه، میخواد که این پولا رو به دست بیاره، میخواد که در روزهای آخری که از عمر بسیاری از این کسانی که موندن باقی مونده این پولها رو به دست بیاره و حاکمیت خودش رو حفظ بکنه. بعد از این قهر و آشیا و ناز و نیازها به قول احمدی نژاد، در نهایت بیانیه تحت عنوان بیانیه دریچه لوزرن، یعنی همون جایی که این نشست صورت گرفته و البته در هتلی که همونطور که میدونیم متعلق به قطر هستش، این بیانیه همون نام رو به خودش داره و مفاد اون توافق رو دوباره تکرار میکنه، به اضافه هسته تنش‌زدایی که قراره نظارت بکنه و دخالت بکنه برای توقف حملات اسرائیل به لبنان. یعنی در واقع یک نهادی درست شد که فشار بیاره به گلوی نتانیاهو تا دیگه حمله نکنه به لبنان. از اون طرف هم میدونیم که جمهوری اسلامی با حزب الله دائم در حمله به اسرائیل، اون بخشی که میخواد این توافقنامه رو به هم بزنه، نقش داره و تحریک کننده است. همه اینها در شرایط اتفاق افتاد که همه فکر میکردن که دیگه کارش تمومه. این آخرین نبرده رو نمیخوام بگم، میخوام بگم خیلی ها که امیدوار بودن، اون گفتمانی که میگفتش که همه کار کردیم نشد، تنها جنگ و حمله نظامیه، اسمش هم گذاشته بودن R2P که Responsibility to Protection، که آقا این کشورها باید بیان و دفاع بکنن از مردم ایران، و با این دروغ حمله نظامی رو توجیه کردن و بعدم 40 روز اون وضعیت رو دیدیم که جمهوری اسلامی ازش قدرتمندتر بیرون اومد. آره، کسایی که میگفتن چتر حمایتی ترامپ روی مردم و مبارزات مردم ایران و رژیم نمیتونه بکشه، کشتار شد. وسیع‌تر از همیشه در خیابون‌های ایران در تاریخش چنین کشتاری نشده بود. همه ما این درد رو میبینیم. پس از اون کشتار جهان رو کشوندن پشت جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی موفق شد. قبول داریم که بپذیریم که جمهوری اسلامی پیروز این روند بود. این به این معنی نیست ولی که ما شکست خوردیم، ما داغون شدیم، ما تموم شدیم. من اینجا دلم میخواد به پیامی که سپیده قلیان منتشر کرده بود توی شبکه‌های اجتماعیش بپردازم که صحبت از ناامیدی کرده بود و اینکه اوضاع خیلی بده و نمیدونه به چه امیدی دیگر زندگی کنه. این اوضاع سیاسی رو سپیده قلیان بهتر از خیلی از ماها میفهمه. اگر این ناامیدی و دلسردی که حاصل از چنین حمایت آشکاری از جمهوری اسلامی در سطح جهانه، امثال سپیده قلیان و بسیاری دیگر و بسیاری از ما رو آشفته و نگران و ناراحت میکنه، به نوعی قدرت گیری جمهوری اسلامی در سطح بین‌المللی رو شاهد میشیم، دردناکه، بله هست. از اون سو میبینیم که
پرستو احمدی به 74 ضرب شلاق محکوم میشه به خاطر خوندن و همه گروهش، همه تیمش. همون کسی که سلطنت طلبان یادتونه چجوری گفتن این پروژه رژیمه، الان احتمالاً البته باز هم خواهند گفت این هم پروژه دستگاه اطلاعاتی است، همونطور که شلاق خوردن‌های دیگر رو توجیه کردن. اینها حتی رحم نکردن برای زدن فعالین داخل و این اون زخمی است که سپیده قلیان و بسیاری دیگر هر روز تجربه کردند که همه هزینه‌ای که میدهند توسط عده‌ای اراذل و اوباش نوسیاسی شده و دستگاه و اتاق فکرشون به هیچ نه تنها گرفته میشه بلکه تخریب میشه. استقبالشون رو توی مشهد دیدید چگونه از نرگس محمدی و سپیده قلیان سلطنت طلبا با شعار جاوید شاه استقبال کردند و سپس اونها رو روانه زندان کردن برای ماها. سپیده قلیان زخم خورده آن اپوزیسیونی است که با جنگ میخواست انقلاب کنه. سپیده قلیان زخم خورده آن رژیمی است که امروز به عنوان پیروز این توافقنامه اومده بیرون و این زخمایی نیست که تحملش ساده باشه. همه ما این احساس رو میفهمیم. ولی دوستان عزیز، جنس نگرانی و ناراحتی ما از این توافقنامه یا تفاهمنامه فرق داره با جنس ناامیدی و استیصال سلطنت طلبان و کسانی که جنگ رو به عنوان راه حل ارائه میدادن برای مردم ایران. اینو نگاه کنید، این تصویر رو. Fuck you Trump. Fuck you. آخ اینو پنگ کنم که بشکنمش. اول یه دستمال پنگ کرد قشنگ. بی شرف کثافت. این کثافت. این خانم خیلی عصبانی بود. این هوادار پهلویه، جزو جنبش ماگا و میگاس. رفته اصلا این ماگه رو خریده، همین فنجونه رو با عکس ترامپ میشسته اسرا چاییشو میزده و هی بهش میگفته کی کاری میکنی که ما بتونیم بریم خونه قلهکمون مونده ارث فلانم. یعنی فلان همه رویاش از بین رفته. اینا هوادارهای پهلوی هن. اینا همونایی هن که تو خیابونای آمریکا داد میزدن و از عمو ترامپشون تشکر میکردن برای حمله و بمباران ایران. اینا همونا هن. این وضعیت هواداراشه. همه به هم ریختن، همشون دارن به ترامپ فوش میدن، دیگه نمیدونن به کی باید تنکیو بگن. اما جواب این سوال رو پیدا خواهیم کرد که اینها در آینده در عرصه سیاست به چه جاهایی تکیه خواهند کرد. ناامیدی ما هر جا که سراغ ما اومده ما رو وادار به یافتن راههای تازه‌ای برای حرکت کرده. هرگاه احساس شکست کردیم با قدرت بلند شدیم و الا 47 سال در این مبارزه نمونده بودیم. ما نه دیروز اومدیم نه پریروز که فردا و پس فردا هم ول کنیم بریم. ما این راهی رو که اومدیم راه خودمون میدونیم، ادامهش هم راه خودمونه، با هم میسازیمش. برای همینه که این ناامیدی رو نباید بذاریم بالو پر بگیره. اتفاقی که افتاده از یک جهاتی به نفع جنبش انقلابی است. اینو ببینید. با وجود همه آنچه که میبینیم به آنچه که شاید کمتر بهش دقت میکنیم من توجه بدم شما رو. دلم میخواد به جای اینکه اون رویا فروشی هایی که اونها کردن برای اینکه امید کاذب تزریق بکنن به جامعه، ما اون نقاط روشن رو در این مبارزه‌ای که تا این روزها مردم به پیش بردن رو ببینیم. این توافق یکی از محاسنش شاید این بود که جهان فهمید و بسیاری از مردم ایران فهمیدن که پهلوی چه آدمی است و چگونه دارن اینا سیاست میکنن. دیگه حتی ترامپ هم اومد صریحاً گفت، یعنی جوابشونو داد. اینا که عمو ترامپ میکردن و جوابشونو داد. ببینید چی میگه. There's not one nation that came to us and said, please sir, keep dropping bombs on them. Please keep dropping bombs. The stupid people say that. در واقع خیلی روشن میگه هیچ ملت و دولتی نیستش که بیاد به ما بگه برید جنگ و ادامه بدید و بمب بریزید. اینو آدمای احمق فقط میگن. کسی که بگه احمقه. کی میگه فینیشت جاب؟ رضا پهلوی. خیلی متاسفم آقای پهلوی، ولی عمو ترامپ گفته دیگه. من واقعا تو روی عمو ترامپ نمیتونم وایسم. اونم گفت شما احمقین. تازه معاونش که در واقع ممکنه رئیس جمهور آینده آمریکا باشه، ببینین این آقای جی دی ونس چی میگه. The United States never said that his goal was to install Reza Pahlavi to become the new leader of Iran. به صراحت میگه ما قرار نبوده که ترامپ بیاد، انتظاراتی که دارن که رضا پهلوی رو بیاره شاه بکنه.
بره اونجا به جنگ دولت سرنگون بکنه. یعنی میدونه اینا ازش چی میخوان. اینا با اون دفترچه شکوفاییشون راه افتادن جلو در کاخ سفید هر روز که با یه نماینده‌ای بتونن دیدار کنن. آخرم نتونستن جز با 4 تا، اونم اون لینسی گرام برده بودتشون با رفیقاش. و این طرح و توضیح داده بودن ببینید بیایید ما کمک میکنیم، ما ارتش داریم، بوتس آن گراند داریم، ما دفترچه شکوفایی داریم، مطمئن باشیم بحران نمیشه، سرمایه‌تون رو بیارین اونجا. همش داشتن لابی میکردن. نتیجهش این حرفای معاون رئیس جمهور آمریکا شد که در این شرایط، در این وضعیت، کسی که ناجی مردم ایران معرفی شده بود، کسی که معرفی شده بود به عنوان مرد عمل، تناقض میگه ولی مرد عمله، اون داره بازی میکنه، اون مثل شطرنج بازاست، اون پوکر فیس داره. یادتونه ترامپ داره جواب اونا رو میده، ونس داره جواب اونا رو میده، بهشون میگه شما احمقین در سیاست، شما این که تبدیل به نیروی نیابتی دولت دیگری میشوید. من میدونم چی میخوام، من بیزینسمنم و به عنوان یک تاجر موفق و رئیس جمهور بزرگترین و قویترین کشور دنیا میخوام با جمهوری اسلامی بشینم مذاکره کنم. توضیح هم میدم که چرا شما احمقی. برای اینکه اونجا منافع اقتصادی نقد داره. نمیاد با قول اینا که تریلیارد نمیدونم فلان قد دلار میتونین بیاین سرمایه گذاری کنین که ریسک بکنه. که مسئلهش هم نیست حقوق بشر، اونطور که شما میگفتین چتر حمایتی رو مردم ایران انداخته، ناجی اومده. این حرفای شماست دیگه آقایون سلطنت طلب، چپ و راست میرفتین همه جا. این از حرفای رضا پهلوی که آی تی وی همین هفته پیش باهاش مصاحبه کرده در انگلیس. ببینید چی میگه. بهش میگه ناراحت نمیشی؟ ترامپ میگه که سران ایران، دولت مردان ایران خیلی باهوشن و همه چی هستن و خیلی دارن به مردمشون سعی میکنن کمک کنن و خیلی منطقی ان و غیره. برمیگرده ببینید چی میگه. Well, I'll wait for the next tweet which might come in a few hours because we have seen a pattern of contradictory messages. منتظر توییت بعدی ترامپ میمونه. این رهبریه. و در روز بعدش بود یا روز قبلش ترامپ گفته بود این احمقه، ولی روز حتما قبلش بود که ونس گفت قرار است ما اینو بیاریم سر کار و این همچنان آویزونه، نگرانه. این بود اومده بود اروپا شمشیر کشیده بود رو اروپایی‌ها، دست از مماشات بردارید، شما اصلا کشته‌های ما رو اهمیت نمیدین. تو واشنگتن نشسته سرس ویزاش به ترامپ انتقادم نمیکنه. اینو مردم میبینن سپید جان و این برای مردم دردناکه. و در آخرین پیامی که میده بعد از این توافقنامه‌ها، لحنش کامل نشون میده که فهمیده رویکرد تاکنونی که من آنم که رستم بابد قهرمان، من تنها آلترناتیوم، من تنها کسم، ببینید به اونجا رسیده که میگه آینده ایران را هیچ فرد، حزب یا گروهی به تنهایی نخواهد ساخت. تازه فهمیدین؟ همه رو داشتین تا دیروز شلیک میکردین بهشون با هر شیوهی میتونستین و امروز اومدین برای اینکه میدونین شکست خوردین در این سیاست. در سیاست جنگیتون شکست خوردین، در سیاست انحصار طلبانه‌تون شکست خوردین، در سیاست ضد زن زندگی آزادیتون شکست خوردین. بله شکست خوردین، در این حال اون جنبش رو هم تخریب کردین. ولی واقعیت اینه که نشون داده شد که شما نمیتونید، نخواهید تونست دیگران رو به طور کامل حذف بکنید و مجبورید در این مورد تغییر کورس بدید. فرمونتون رو یکم باید کج بکنید. به نظر میاد البته باید مراقب باشید که تو درم نیفتید. و این وضعیتی است که دقیقاً اون کسایی رو که به عمو ترامپ، به کراوات عمو ترامپ آویزون شده بودن و جلوی دوربین سفیرش تو بلژیک داد میزدن We love you Trump. President Trump. از اون ور میرفتن با عکسش تو خیابونا، اینا آچمز شدن. و واقعیت اینه که بله مردم ایران تجربه بسیار غنی دارن در این سرکار آورده ها و دست نشانده های دولت های دیگر. اینجاست که این توافقنامه اگه بخوایم بگیم یه چیز مثبت داشت، این بود که در این شرایط جریان پهلوی بی‌آبرو شد. نه در طی جنگ بی‌آبرویی که در طی جنگ داشت، نه، این یک بی‌آبرویی بین المللی بود. در اونجا بی‌آبرو شد برای مردم ایران. اما یادتونه راه افتاده بود همه جا. اینجا بهش پشت کردن دولتی که بهش اینا تکیه کرده بودن.
آنچه گفته بود رو باخت. گفته بود ما همه کار کردیم نشد و فقط با جنگ میشه پیش برد و قول داده بود که این جنگ چند روزی بیشتر طول نمیکشه و با زدن خامنه ای این دولت فرو خواهد پاشید و صدها هزار آدم ارتشی به اینها خواهند پیوست و صدها هزار استارلینکشون به اینها ارتباطات و شبکهشون رو راه خواهد انداخت و گارد جاویدانشون چون ها نخواهد کرد. همه اینا رو گفته بودن و امروز 40 روز جنگ رو باختن، به جمهوری اسلامی باختن. بله تأسف باره از این جنبه که جمهوری اسلامی همچنان سر جاشه، بله تأسف باره. ولی دوستان عزیز، گفتمان جنگ راه حل است از میان رفت برای همیشه در ذهن انسان ها. فهمیدن که نمیشه. جمهوری اسلامی رو باید مردم بندازن، باید کارگرها بندازن، باید معلمای معترض بندازن، باید دانشجوها بندازن، باید زنان بندازن، باید اخشار آسیب دیده بندازن، باید کردها و بلوچها و عربها و لرها و ترکمنها و غیره برای مطالباتشون، ترکها و تمام مردم ایران با تمام مطالباتی که دارن باید وارد صحنه بشن و اون وقت جمهوری اسلامی فرو خواهد ریخت. همه ما داریم این درد رو حس میکنیم. این یه درد عمومیه که هممون میدونیم که از لحاظ سرنگون کردن جمهوری اسلامی و نرسیدن به این هدف باختیم. اما سلطنت طلبها سیاست و آبروشون رو باختن. این فرق دیگه. یک جریان فاشیستی به عنوان نیروی نیابتی اسرائیل، میگن خودشونا، من نمیگم، به عنوان نیروی نیابتی اسرائیل میخواست بیاد و کودتا بکنه و با بخشی از همون سپاه قدرت بگیره و جنبش ما رو باز هم سرکوب بکنه، سرکوب خونین با شکنجه و اعدام تحت عنوان خشم و رسیدن به قدرت و آغاز دوباره مثل همیشه اول انقلاب، حالا دولت گذاره، حالا شاهزاده الان ناراحت شد. الان اینا رو ما قرار بود تجربه بکنیم. تازه اول بیایم توضیح بدیم که باور بفرمایید اینا سرکوبگرن. سپیده و همه شمایی که به خصوص از داخل ایران دارین این حرفا رو میشنوید، اینها پیروزی های ماست. ما یک گفتمان خطرناک رو تونستیم شکست بدیم، گفتمان فاشیستی که میدونیم اگه میآمدن سر کار با این کودتا چه میشد. اینها موفقیت هایی است که بهش دست یافت. همینجا به شما بگم دوستانی که میگن اینا دیگه نابود شدن چون بی‌آبرو شدن، تموم میشن میرن، اینا باید برن خونه‌شون، دیگه رضا پهلوی خجالت نمیکشه بیاد کاری بکنه. اونا نه، اشتباه نکنین. این اشتباس اگه فکر کنیم این نیرو به دلیل بی‌آبروییش و بی‌اعتباریش از بین خواهد رفت. نه، اولا پایگاه اجتماعی معینی داره، محدود. اینا هنوز هستن با اینا. بعدم دوستان عزیز اینا اعلام کردن، گفتن که ما نزدیکیمون با دولت اسرائیل رو تشدید خواهیم کرد، یعنی بیش از این اسرائیل در بین ما پول خواهد پاشید، بیش از این ایران اینترنشنال درست خواهد کرد، بیش از این پرچم تو تظاهرات‌های ما پخش خواهد کرد. این نیروی نیابتی اسرائیل وجود خواهد داشت. مثل اینکه هممون گفتیم مادامی که جمهوری اسلامی هست، حزب الله لبنان، حماس نابود نخواهد شد و کامل از بین نخواهد رفت، برای اینکه دائم اینا تغذیهش میکنن. همین اتفاق از طرف اسرائیل با این نیرو میفته. کی میتونست پرچم اسرائیل رو اینجوری بیاره و رواج بده در خیابون‌های جهان؟ دفتر روابط عمومیش، یعنی دفتر پهلوی. کی میتونست در بین ایرانیان این چنین علیه فلسطین و گفتمان جنایت جنگی و نسل‌کشی نتانیاهو و دولت اسرائیل تبلیغات بکنه؟ کی؟ شریان پهلوی. ببینید تو پرن تو سوشال مدیا، ما نمیگیرن، خرج داره میشه. دوستان عزیز بیش از 650 میلیون پوند بدهی ایران اینترنشنال یهو پرداخت شده. توسط کی؟ نامشخص. به نظر شما توسط کی؟ یعنی اسرائیل همچنان به این نیروی نیابتی نیاز داره که پرچمش رو تو خیابونا بالا ببره، که از سیاستاش دفاع کنه، که اگر قرار است اسرائیل دوباره حمله کند سیاست جنگی اسرائیل رو مشروعیت بهش بده. یعنی سامانه پهلوی در حال گذار خودش، در حال گذار از آویزون شدن به آمریکا و اسرائیل، در حال گذاره به آویزون شدن به اسرائیل و برخی کشورها در منطقه. اونو هنوز دارن، سعید قاسمی نژاد داره به عنوان تحلیلگر ارشد و محقق فلان داره تحقیق میکنه ببینه کدوم کشورهای منطقه میتونن در این امر مشترک باشن در حمله به ایران به کمک اسرائیل برن. این فعلا اون گزاریه که سامانه گذار داره طی میکنه. سعید قاسمی نژاد میگه نزدیکی بیشتر با دولت اسرائیل، بیشتر از این. سعید خیلی هم با بیبی نزدیک نشین اشکالی نداره، چون ممکنه در انتخابات بعدی رأی نیاره و دوباره شما اینجا
همون کاری که ترامپ باهاتون کرد اونم بکنه بعدیه یا خود این معلوم نیست. سعید قاسمی نژاد وقتی این حرف رو میزنه داره میگه هواداران پهلوی نیروی نیابتی اسرائیل هستن، برای اینکه میگه که اسرائیل تنها دولتی است که با ما یک وحدت دائمی و قابل اعتماد داره. شکست خوردن از آمریکا، تا دیروز بودن آمریکا و اسرائیل، الان شد اسرائیل. اون ضمن اون قسمت دفترچه هم سعید درستش کنین که ما خواهان روابط دوستانه با آمریکا هستیم. ایجاد شد، یعنی قالیباف و پزشکیان و اینا هیچ کارایی کردن و رفتن و نشستن. روابط دوستانه فعلا، البته شما همین حد و منظورتون بود دیگه، قرارداد بشه و بیان و برن و اینا داره شروع میشه. اما نکات دیگه ای هم هست. اتفاقی که افتاد، رسانه های رویا فروش در تمام طی جنگ و پس از اون لو رفتند برای مردم فهمیدن که تربیت سیاسی که از من و تو و ایران اینترنشنال میگیرن و آن خط و خطوطی که اونا دارن میدن و آن جعل و وارونه سازی واقعیاتی که اونا دارن میکنن و دستگاه پروپاگاندایی که اونا بهش تبدیل شدن، چگونه میتونه هزینه های اونها رو و این همه خون ریخته شده رو به سادگی به هدر بده یا برای دوره لااقل پیروزیش رو به تعویق بندازه. مردم یاد گرفته بودن به رسانه‌ای که براش ویدیوی کشتار میفرستند و پخش نمیکنه، برای اینکه نیاز داره که پشت فراخوان پهلوی بیشتر بروند در روز 19 دی ماه و تنها امکان خبررسانی برای اون جامعه بوده، یعنی ماهواره داشته پخش میشده به خونه‌های مردم، هیچ اینترنتی نبوده. مردم اینو فهمیدن. وقتی میگم که هوش رسانه‌ای مردم بالا رفت، مردم یک تجربه غنی رو با این رسانه‌ها کردن. شنیدن که چجوری مراد ویسی اومد و بهشون گفت اسرائیل در مقدمات میاد در روزهای آینده مراکز بیشتری از سپاه، نیروی انتظامی و نیروهای کف خیابان رو میزنه و آمریکایی‌ها یه سطحی از دخالت محدود نظامی با نیروی ویژه اینا رو میکنن. به زودی تمام و آمریکا و اسرائیل دیگه حد اکثر، من نمیتونم زمان تعیین کنم، ولی حدود 2 هفته دیگه تا حد اکثر 4 هفته روش میشه بیاد جلو دوربین. آره، ولی مردم یاد گرفتن که به چه پروپاگاندای دیگه باور نکنن، حتی اگر مجبورن تو خونه‌هاشون روشنش کنن و روشن بذارنش. جلسه بین‌المللی جمهوری اسلامی تونست جنبش مترقی و صلح طلب رو تحت عنوان اینکه گرفتار یک جنگ ناعادلانه است پشت خودش بیاره. پرچم‌های جمهوری اسلامی تو خیابان‌های اروپا و آمریکا به اهتزاز درآمد توسط این جماعت، اتفاقی که در تمام این سالها اینها نه جرئت می‌کردن و نه ما اجازه میدادیم که این اتفاق بیفته و میتونستیم حتی توجه مجامع بین‌المللی هم به این مسئله جلب بکنیم. این بار این اتفاق افتاد. می‌بینیم که تونستن توی سطح بین‌المللی اعتباری کسب بکنن و خودشون رو به عنوان مدافع مردم ایران، مدافع تمامیت ارضی و جریان ملیگرا و غیره جا بندازن، تا حدی که نه تنها این جماعت رو بکشونن به خیابونا، بلکه عده‌ای رو از خارج از کشور و به اصطلاح از بین مخالفین خودشون هم جذب بکنن که بگن ما اومدیم از وطنمون دفاع کنیم و هر یه دم که پرونده داشتن دیدن بهترین وقت برن 2 تا مصاحبه میکنن، موضوع تمام میشه. تو این اوضاع هم که نمیگیرنشون، چرچبی لازمشون دارن، بعدم خدا بزرگه. اما این اتفاق یک عواقبی هم داشت. اتفاقی که برای تظاهرات مجاهدین در پاریس در روز 20 ژوئن همزمان و مصادف با 30 خرداد تظاهراتی رو فراخوان داده بودن که حدود 2 ماهه که دارن جا و مکان و تاریخش رو اعلام میکنن و دعوت میکنن که یکی از بزرگترین تظاهراتاشون رو میخوان در پاریس برگزار بکنن. یعنی چندین ماهه که این اعلام شده، توافق شده با دولت فرانسه و غیره، یک دفعه اعلام میشه در روز 18 بهشون، کمتر 24 ساعت پس از اینکه مسافرای این تظاهرات قراره برسن، که نمیتونید این تظاهرات رو برگزار کنید. چرا؟ دولت فرانسه یهو پلیس خبر میده میگه نه نمیتونید. چرا؟ میگن برای اینکه ممکنه که به این تظاهرات حمله بشه، هوا خیلی گرمه و خلاص ما نمیتونیم امنیت اینا رو تضمین کنیم و غیره. اما ببینید بوریس جانسون، نخست وزیر اسبق بریتانیا، که برای حضور در این تظاهرات رفته پاریس با همراه یه سیاستمداران احتمالاً عالی رتبه غربی، رفتن اونجا و شاهد این زد و خورد پلیس با تظاهرکننده‌هایی که اومده بودن تظاهرات بکنن، شاهد زدن تظاهرکننده، حمله به تظاهرکنندگان از سوی پلیس هستن و ابراز تأسف میکنن و بوریس جانسون اونجا یه سخنرانی میکنه. ولی ببینید در رابطه دلایل این قضیه چی میگه.
We know why we've been prevented from having a proper rally of the kind that was 2 months in preparation by Madame Najarian and others, and that was because the French Foreign Ministry got on the blower, as we say, to Mr. Araghchi in Tehran, and they decided that on the whole it would be more politic not to allow the Iranian opposition to assemble in that way. And in so doing, what... میگه که دلیل این امر تماس عراقچی با دولت فرانسه بوده، تماس آنلاینی داشتن و از اونا خواستن که این تظاهرات رو ملغا اعلام بکنن. اما اینا اومدن در تظاهراتشون رو گذاشتن، این درگیری حاصل شد، اعتراضاتشون رو کردن، دادگاه البته قبول نکرد و این یعنی محدود کردن فعالیت مجاهدین به عنوان یه نیرویی که تمام این سالها اونجا هم فعالیت داشته، در جاهای دیگه هم داشته. ببینید این کسایی که گفتن جنگ بیاد اینا میرن، وقتی باعث شدن چنین وزنه بین‌المللی بشه جمهوری اسلامی در خارج، بعد یکی یکی از صحنه به در میکنن، یکی یکی اجازه تظاهرات و غیره نمیدن. نگران کننده است دوستان عزیز این خبر. میفهمین یعنی چی؟ نگران کننده است، یعنی دست تروریستای جمهوری اسلامی بازه در خارج از کشور. این هشدار رو به همه اونایی میگم که امروز ممکنه خوشحال شده باشن از این خبر، شنیدن این خبر. اما حالا ببینیم بوریس جانسون که یادم رفت اینو بهتون بگم و این بحثو ببندیمش. بوریس جانسون همونیه که رضا پهلوی، البته این پاشده رفته فرانسه که سخنرانی کنه اونجا و غیره، ولی رضا پهلوی رفته بود انگلیس و پشت دفتری در پارلمان یه دیدار کوتاهی با این داشت. ببینید چیه تو بوق و کرنا کردن که آی با این دیدار داشته. اینو تو پرانتز گفتم. بریم که به اصل بحثم بپردازم. من دارم میخواد اینجا یک تجربه رو با شما در میون بذارم. بذارین یه نقبی بزنم به گذشته. سال 67 وقتی هزاران نفر از ما رو داشتن تو زندان ها میکشتن و خبری تلفنی به ما رسیده بود و فهمیده بودیم که خبر از فاجعه‌ای است که در راه است یا در شرف انجام است. ما اونجا اعتصاب غذا کرده بودیم. شما فکر میکنید یه تظاهرات گذاشتیم با زور تونستیم آدم‌ها رو بیاریم؟ یک رسانه بیشتر با ما مصاحبه نکرد. ما تلاش میکردیم این صدا رو برسونیم، کسی با ما نبود. همون موقع گنشر وزیر امور خارجه آلمان پا شد رفت ایران و صحبت از دیالوگ انتقادی کرد. ما این پیروزی‌های جمهوری اسلامی رو در سطح بین‌المللی و مماشات این دولت‌ها رو، حمایت و طرفداریشون از جمهوری اسلامی بارها و بارها دیدیم. ما بارها در مبارزه‌مون علیه جمهوری اسلامی هم در خارج از کشور هم در داخل ایران عزیزان من تنها موندیم. اون موقع که من در ایران بودم این همه دسته دسته ما رو داشتن تو خیابونا سلاخی میکردن. کدوم دولت خارجی از معاملاتش دست برداشت؟ طالبوت تازه مخفیانه اومد نشست گذاشت معامله کرد. ما تنها اون موقع هم نداشتیم. دهه 60 و 67 ما زمان سر کار اومدن خاتمی هم داشتیم. ما تنها بودیم در خارج از کشور. از روزنامه کیهانش که امروز سلطنت طلبه تا بقیه‌شون همه داشتن از اصلاحات دفاع میکردن، داشتن عکس خاتمی میزدن و مصاحبه با طرفداراشون منتشر میکردن. ما تنها بودیم وقتی میگفتیم که اینها از یک جنسن، از اینکه جمهوری اسلامی با اون سرعتی که ما دلمون میخواد و مردم تو ایران میخوان یک روز هم زودتر بره برای ما موفقیته. برای اینکه اون رنجی که مردم دارن تحمل میکنن یک روز هم ازش کاستشه موفقیت. ولی این اتفاق نیفتاد. مجبور شدیم آنقدر بجنگیم تا امروز بسیاری از همونا حرفهای ما رو میزنن. اینا موفقیت دیگه. در این دوره هم دوستان عزیز، در این دوره هم در شکستی که جنبش اعتراضی و بسیار شجاعانه مردم ایران در دیما متحمل شده، دلیلش یک بخش دیگه است که میخوام بهش اشاره بکنم: رابطه ایرانی‌های داخل و خارج. اما بذارین قبل از اینکه به رابطه ایرانی‌های داخل و خارج بپردازم نگاهی داشته باشیم ببینیم که وضع جمهوری اسلامی پس از این توافق و در حین این توافق در چه وضعیتیه. جمهوری اسلامی از درون دچار تضاد و تناقض‌های عدید است. قبلا بوده، امروز بیشتر شده. اون رهبری که یک صلحی و یک اتوریتی رو خودشون بهش داده بودن و خودشون ازش میترسیدن داشت این جماعت رو دائم کنترل میکرد و اونهایی رو که نافرمانی میکردن رو یکی یکی از صفوف بیرون میکرد. امروز اون مقوا خامنه‌ای یا همون مجتبی خامنه‌ای این قدرت رو نه تنها نداره بلکه بسیاری از نیروهاش جمهوری اسلامی از دست داده. یعنی شما تیمتون ضعیف شده. این یه تیم فوتبالیه که 3 تا اخراجی و کارت قرمزی داره. خب نسبت اون یکی ضعیف، هر چقدر هم تاکتیکش خوب باشه دوباره پا میگیرن. بله ما همیشه گفتیم که افراد در این ساختار تعیین کننده نیستن، تاثیرگذارن اما تعیین کننده نیستن. امروز داریم میبینیم اینو. این وضعیت رو دست کم نگیرین. وقتی که توافقنامه امضا میشه ببینید توی خیابونا شعار مرگ بر عراقچی داده میشه قبل از امضای توافقنامه.
دارن به این شیوه اون جناحی رو که تیغ برداشته که رئیس جمهور مملکت رو بکشه تو خیابون علنا همچی تهدید میکنن. وضع من و سپید قلیان و پرستو احمدی و غیره دیگه معلومه. هم تو ایران اینا تیغ برداشتن، تو خارج این یکی‌ها. این وضعیت رو داریم ما میبینیم. این وضعیت شبیه دورانی است که اینها با بنی صدر درگیر بودن. این تضادها رو دست کم نگیریم. اینا بازی فقط نیست، بخشیش بازیه حتما. یا که ما همه حق دارن حرف بزنن، همه دیگه دخالت داریم در مردم حق دارن شفاف بدونن چی میگذره. همه این ادا اطوارا رو این روزا در خیابون‌های میادین شهرهای ایران اجرا کردن. اما همین موضوع، همین که اینا تونستن تمام این مدت خیابونای شهرهای ایران رو اشغال بکنن، میادین رو شبها پر بکنن و اون کارناوال دفاع از جنگشون رو راه بندازن و مانع از این بشن که افراد و مردمی که مخالف جنگن، مخالف جمهوری اسلامی هستن و دلشون میخواد دور هم جمع شن، اینا سعی کردن جلوی اینا رو بگیرن. اینجا همون جایی است که به نظر من ما ارزیابی دقیقی رو نمیبینیم از سوی نیروها در خارج از کشور راجع به این موضوع. یعنی به اون پایه اجتماعی که هنوز داره حتی به شرط ساندیس، حتی به قیمت دادن شام مجانی، در اون همه اینا درست بهشون پول میدن. همه اینا، همین که میتونه این همه کارمند رو داشته باشه و استخدام بکنه و بیاره تو خیابون و زیر خطر پهپاد نگرشون داره اونجا. یعنی اینکه جمهوری اسلامی هنوز بخش معینی رو تو جامعه سفت دنبال خودش داره. این بخش معین رو باید شناسایی کرد، نه به معنی تک تک شناسایی کردن، بلکه ماهیتش رو درک کرد و متوجه شد که چرا و چگونه میشه جلوش وایستاد. برای اینکه همین خانواده‌های بسیجی‌ها هستن بسیاریشون و امنیت‌هایی که میدونیم که آمارشون هم کم نیست در دستگاه دولتی که فقط با دستگاه امنیتیش زنده است، اونجایی که برمیگرده به مبارزات مردم ایران. این هم میتونه برای کسایی که تشخیص توازن قوا رو در ایران غلط داده بودن، چه به لحاظ ترکیب حاکمیت و قدرتش در بازسازی خودش و چه در رابطه با پایه مردمیش، همه اینها به ما کمک میکنه که در آینده تحلیل‌های دقیق‌تری داشته باشیم و مهمتر از همه بدونیم که ما اون جامعه رو نمیشناسیم. ما اون جامعه رو اونجوری که ترک کردیم میشناسیم یا همونجور هنوز داریم راجبش تحلیل می‌کنیم. من اینو عمومی میگم، راجب شخص یا گروه معینی نیست. این شامل همه دوستان چپ و راست و میانه و جمهوری سوسیالیستی خواه تا جمهوری بورژوایی خواش همه میشود. همه اینها به ویژان‌هایی که امروز دارن تحلیل میدن راجع به شرایط ایران متاسفانه دارن از نگاهی حرکت میکنن که با شرایط زنده و حی و حاضر امروز ایران خانایی نداره. و این موضوع چه تأثیری روی این آدم‌هایی که این همه هزینه دادن، این جنگ رو تجربه کردن و وقتی اینترنتاشون وصل شد دیدن این عده دارن تو خارج میزنن و میرقصن و اصلا براشون مهم نیست. تازه میگن این خونه فرش قرمزه. بعد از جنگ متوجه شدن که اتفاقاتی داره میفته و اینا میگن رو فینیش جاب، اینا خونه خراب شده سرشون. اونا دارن میگن، البته قبلا هم بیچاره قبل از اینکه خونش خراب شه رو سرش چند بارم هشتگ زده بوده جاوید شاه، ولی وقتی اینترنت اومد دید ما اینجا میزنیم جاوید شاه ولی اونا هیچ هشتگی برای ما، برای بچهای میناب نزدن. اینجور نیست. ما داریم برای اونا هزینه میدیم. رهبری رضا پهلوی، رهبری از خارج از کشور برای همیشه رنگ باخت. این ایده توسط دستگاه فکری ایجاد شد که از ایران اینترنشنال در دوره زن زندگی آزادی دائم تبلیغ کرد. با هر کی مصاحبه کرد در طی 1-2 هفته فشرده این ایده رو به یک گفتمان عمومی بدل کردن که از هر کی پرسیدن که مردم همه میگن چرا ائتلافی شکل نمیگیره از سران اپوزیسیون من جمله، و شروع کردن اسم بردن. اینها باعث این شدن که جورج تاونی ایدهش عملی شود. اول تبلیغاتش رو کردن، این رو به عنوان خواست مردم جا زدن و بعد این خواست مردم در جورج تاون به حقیقت و به واقعیت پیوست. اما این واقعیت دقیقاً دلیل جایی است که ما ایستادیم. برای همینه که میخوام بگم به خودمون نقد کنیم، به آنچه که در اون روزها کردیم نقد کنیم، نگاه کنیم ببینیم کجا باید میبودیم نبودیم، کجا نباید میبودیم اما بودیم. زمانی که جورج تاون شکل گرفت دوستان عزیز در اوج جنبش زن زندگی آزادی بود. قدرتی باور نکردنی، اتحادی جهانی، جهان احترام میذاش اگه میگفتی زن ایرانی هستی، اگه میگفتی ایرانی هستی جهان سر تعظیم برات فرود میآورد. شجاعتی رو دیده بود، اتحاد و همبستگی و شعارها و مطالباتی رو دیده بود که مدرن و دموکراتیک و مردمی هن.
و قدرتی رو دیده بود که معترضینی که میان تو خیابونا میرقصن و در جمهوری اسلامی رو سریاشون آتیش میزنن. جهان پشت این جنبش ایستاده بود و اینا اومدن با یک رهبری ساختگی از اینجا نشستن اون جنبش اصلا خوابید. کدوم شما دوست داشت که بچه‌تون خودتون برین هزینه بدین و بعد یه عده‌ای نشستن دارن تو خارج از کشور وزیر و وکیل با هم دعوا دارن، این میگه اون بده اون میگه اون بده. برای مدعیان مثل اون کسی که در این نشست جورجتاون حضور داشت، رضا پهلوی، یادتونه اول از اونجا اومد بیرون، بعد گفت فقط به من وکالت بدین ولا غیر، اگه فقط به من برم با دولت ها بشینم نماینده شما. بعدم اومد گفت این انقلاب ملیه، بعدم اومد زن زندگی آزادی و برداشت مرد میهن آبادیش کرد، بعدم گفت این انقلاب اصلا شیر و خورشید اصلا مال منه، کم کم میگه انقلاب تاج و تخت سلطنتی. بعد نیست ایده همین الان فکرم رسید. من واقعا اگه امیرحسین اعتمادی این ایده رو بدوستی بری بدی به شاهزاده ناراحت میشم. کپی رایتش با منه. انقلاب تاج و تخت سلطنتی به اسم انقلاب شیر و خورشید خواستن همه رو ازش حذف بکنن. همه کسانی که بدون شعار جاوید شاه در اون روزها در خیابان‌ها بودن از انقلاب شیر و خورشید اینها حذفن. همه کسایی که با شعار زن زندگی آزادی رفته بودن از انقلاب شیر و خورشید اینها حذفن. و همه کسایی که گفتن جاوید شاه به امید اینکه تغییری حاصل بشه کمک برسه و امید بسته بودن که اینها شاید وضع رو بهتر بکنن، همه اونها دیدن که چطور تنها گذاشته شدن و به عنوان تلفات جنگی ازشون اسپرده شد. این دردها جامعه رو خشمگیر کرد به این بی‌عدالتی ها، شناخت عمیق‌تری پیدا کرد نسبت به وضعیت. من امیدوارم لااقل این وضعیت ماست. سپیده جان این خوشحال کننده هست که ما گفتمانی که این همه سال زحمت کشیدیم که جا بندازیم امروز در عمل مردم میبینن که جا افتاده و ما چجوری باید اینو به عنوان یک پیروزی گفتمانی ازش اسم ببریم. بله ما در عرصه واقعی همچنان جمهوری اسلامی سر کاره، همچنان میکشه، همچنان سفره‌های مردم خالیه، همچنان ناامنی هست، همچنان آزادی بیان نیست، همچنان زندان و زندانی هست. ولی مردم به نظر من به لحاظ گفتمانی بسیار جلوتر رفت. برای همین من میخوام بگم ما با وجود تمام دردهایی که تجربه کردیم، کشتاری که تجربه کردیم، جنگی که تجربه کردیم، خساراتی که متحمل شدیم، خسارات انسانی که متحمل شدیم، آسیب‌های روحی، روانی و شکستی که در عدم مداخله‌گری جدی. ببینید دوستان عزیز، اینو من به دوستان چپ راست همه میگم، آن اتفاقی که باید میافتاد این بودش که حرف‌هایی داشته باشید برای زدن که مردم داخل ایران بخوان گوش بدن، حداقل یک گفتگو با مردم ایران ایجاد بکنید و این اتفاق نیفتاد. برای اینکه فاقد ابزارش هستید، برای اینکه فاقد زبانش هستید، برای اینکه فاقد امکاناتش هستید و در تمام این سالها از دست دادید فرصت‌هایی رو برای تهیه و تدارک این چیزها. برای همین باید شما حرفاتون رو بزنید اما این مردم هم کار خودشون رو بکنن. در واقع وقتی که این امید واهی و این توهم به اینکه کسانی هستن احاطه دارن، قدرت دارن، تشکیلات دارن، میخوان برای ما پیروزی بیارن، قطع میشه. اگر قطع بشه باعث میشه تازه ما بفهمیم در داخل کشور چه نیروهایی، چه کسانی و چه به واقع گنج‌های ارزشمندی چه در زندان‌ها چه در محیط‌های کار و زندگی شما وجود دارن. در واقع این پروپاگاندای رسانه‌ای این جناح سابقاً صاحب حداقلی از اعتبار کاذب باعث شد که به قول معروف میگن از انبوه درختان باعث شدن که جنگل رو نبینیم و این اتفاقیه که خواهد افتاد. شما اگر این تصویر رو بذارید کنار، تصویر رهبری در خارج از کشور، رهبری که ناجی شما خواهد بود رو بذارید کنار، بعد مجبورید نیروها و امکانات و توانایی‌های درون اون جامعه رو شناسایی و بهشون کمک بکنید. وقتی میگم باید قطع امید کنن از خارج از کشور و رهبری انقلاب از خارج و گوش به این تحلیل هایی که برای اونا تعیین تکلیف میکنه ندن، معنیش چیه؟ وقتی شما کات کنید 88 روز چی گذشت بهتون؟ البته 88 روز خیلی بدی بود. 88 روزی بود که ایران اینترنشنال، دستگاه پروپاگاندای اینا، داشت به مردم هنوز قول پیروزی توسط بمباران اسرائیل و آمریکا رو میداد. اما اگر قطع بشه این ارتباط فکری، نه اینکه ارتباط وجود نداشته باشه، اینترنت نباشه، یعنی اگر بپذیریم که ما با هم گفتگوی فکری داریم اما ما قرار نیست تعیین کنیم که شما تا کی، چه موقع و چقدر هزینه بدید.
و شما هزینه بدید بعد برای شما وزیر و وکیل انتخاب بکنیم. شما هزینه بدین بچه‌هاتون رو بفرستین تو خیابون، ما بریم جلوی مطبوعات اینجا بگیم ما صداشونیم، منو صدا کردن و هی جایگاه بالاتر و بالاتر و بالاتری بخواید. اگر این دل کندن رخ بده، بعد مجبوریم بگردیم. ببینید راه حل پیدا کردن از نیاز میاد. بعد نیاز پیدا میکنین که رهبریتون رو ایجاد بکنین و این رهبری قرار نیست رهبر همه بشه که این چنین چیزی ممکن نیست. آن رهبری که من میپسندم ممکنه یک زن بلوچ نپسنده. آن رهبری که یک زن بلوچ میپسنده ممکنه یک زن شمالی نپسندیده، گیلانی نپسنده، یک زن گیلک نپسنده. ممکنه اون چیزی که یک مرد خراسانی میپسنده یک مرد ترک نپسنده به عنوان رهبر. برای همینه که یاد میگیرن رهبران خودشون رو در محیط‌های زندگیشون ایجاد بکنن، نمایندگانشون رو فردا برای آن دولتی که متشکل از نمایندگان ایناست معرفی بکنن. کی گفته یه مملکت باید یه دونه آدم بیادش رو بهش حکومت بکنه؟ اونم از قبل انتخاب شه، نه توسط نماینده‌های مردم انتخاب شه. برای همینه که اگر این نیاز رو حس بکنین دوستان عزیز، هممون حس بکنیم که نیازمند این هستیم که دست برداریم از امید داشتن به این که در خارج از کشور رهبرانی هستن خیلی باحالن، میان جنبش رو رهبری میکنن. ممکنه خیلی کمک ها بتونن بکنن، خیلی هم عالی است. ممکنه خیلی حمایت ها و پشتیبانی ها بتونن بکنن، ممکنه با لابی تو سطح بین‌المللی بتونن حمایت از رژیم رو اینجا و اونجا کاهش بدن. اما مردم ایران در این قطع امید از نیروهای خارج از کشور مجبور میشن دنبال راه حل‌هایی در داخل بگردن. بارها گفتم، بازم میگم، ما امیدمون به اینه که این مردم در طی این روند و تجربه‌ای که کردن بسیار آگاه‌تر از دل این تجربه بیرون اومدن. امروز اینا رنگ باخته. روشن شده که پشت جمهوری اسلامی در سطح جهان دولت‌های قدرتمندی هستن که دل بستن بهش کار ما نبوده و نیست، و اونهایی که دل بستن جنس ناامیدیشون چیز دیگری است. تمام سلطنت طلب از امیرحسین اعتمادی تا خود یاسمین پهلوی امروز نشستن قصه میخورن. دوستان از اینا فکر می‌کردن تو چمدوناشون چی بذارن برای دور اول چند تا ببرن، کدوم کاخ اول برن. به اینا فکر کرده بودن، گفتن در مصاحبه‌هاشون، و امروز بهشون میگن احمق، بهشون میگن قرار نبوده ما شما رو ببریم سر کار، برو فکر کار خودتو بکن. خیلی روشن شده اوضاع اتفاقا در سطح موضوع رهبری یا قدرت آینده ایران به دست دولت‌های دیگر و بیرون انداختن مردم از معادلات. اینجا ما جای بهتری ایستادیم. مردم میتونن بدون این فشار تبلیغاتی تکلیف خودشون رو روشن بکنن با جمهوری اسلامی. اینجاست که توافقنامه رو بیاین از این ور موضوع هم بهش نگاه بکنیم. بعدم دقت کنیم این مردم دیگه با جمهوری اسلامی گفتن به هیچ توافقی نخواهند رسید. دوره اصلاحات و نمیدونم رفسنجانی و سازندگی و غیره نیست. جهانی است که این مردم این اقدامات رو میکنن. ببینید خانواده صهبا رشتیان سر مزارش که به مناسبت تولدش جمع شدن چجوری با خشم از عاملان کشتار دخترش حرف میزنه. دختر 23 سالش که مربی فوتبال بوده. ایسو پریشانم، ایس گلابتونم، دختر قشنگم، برم از کی خون خواهی تو بکنم، به کی بگم؟ یه سیلی به بچه هاشون بزنن 100 تا رو دعوا میکنن و کتک میزنن، یه تیر به پهلو بچه من زدن. یا ببینید مادر مانی سفرپور چگونه عکسش رو میگیره و در مراسم محرم حکومتی با خودش میبره و نشون میده. داره دردش رو توی این عکس به مردم میگه. یک مطالبه ای داره، پسر مرا کشتن، پسر 18 سالمو. و ببینید اون دوره‌وریا رو ببینید، اون بزدلا رو ببینید، اون کسایی که میگن میلیون ها. اینجاست اون پایگاهی که میگم حالا اینا جمع شدن برای اینکه برای کشته شده‌های 1400 خورده ای سال پیششون عزاداری کنن. و این مادر با عکس بچهش اونجا داره عزاداری میکنه و رنجش رو نشون میده. هموطنشونه، در دوره تاریخی خودشونه، نگاش نمیکنه. اون اخلاق دوگانه است که داریم ازش حرف میزنیم. هم ما فهمیدیم که این جامعه همش مقدس نیست، در خارج هم نماینده‌هاشو دیدیم دیگه، آب پاکی رو ریختن رو دستمون. هم مردم ایران فهمیدن که هنوز عده‌ای هستن که به هر قیمتی پشت جمهوری اسلامی هستن، به ویژه وقتی با پرچم بیان و حرف از ملیگرایی بزنن و در جنگ اینا رو قدرتمند نشون بدن و آمریکا و اسرائیل رو از پا در بیارن.
تصویری رو دیدم از قالیباف که توی فرودگاه زوریخ از هواپیما پیاده شده، هواپیمایی که روش گنده نوشته شده به یاد بچه‌های میناب و هشتگ انگلیسی میناب رو زدن. قالیباف با یک تصویری که از پایین گرفته شده تا عظمتش در من از هواپیما بزرگتر افتاده. تمام مقامات سوئیسی به استقبالش رفتن، هیئت آمریکایی اونجا منتظرشه، 2 روز رفتن اونجا منتظرشه. اینا همینه که توی نشستای بین‌المللی باهاشون سلام علیکم میکردن، یواشکی میکردن، انقدر که بی‌آبرو بودن. لاریجانی بود دیگه. و این دردآوره و هیچ کس عامل این قضیه نیست جز آن کسانی که راه حل جنگ رو به عنوان راه حل نهایی گذاشتن تو ذهن ملت، بردن تو لابی بین‌المللیشون تبلیغش کردن، اسرائیل رو جنگ طلبیش رو متحدن پشتیبانی کردن و امروز جایی ایستادیم که برای همه ما دردناکه. اما این درد باید ما رو به جلو ببره و خواهد برد. دوستان عزیز، خواهید دید ما استوارتر برخواهیم خواست. اجازه ندیم که چنین سوء استفاده از کشته شدگان جنگ و قربانیان جنگ بشه. بچه‌های میناب در بمباران آمریکایی کشته شدن، اما مگه نمیدونیم اینا چقدر جنایت کردن؟ مگه نمیدونیم چقدر کودک سوریه‌ای کشتن؟ مگه نمیدونیم چقدر با جنگ طلبیشون و جنگ آفرینیشون در منطقه کشتن؟ در خود جامعه ایران چقدر کشتن؟ چقدر بچه کشتن؟ در تظاهرات ها کشتن. اینا همون قاتلان امثال کیان پیرفلک هستن که هفته گذشته تولدش بود، سالگرد تولدش بود و همه ما ناظری هستیم که دنبال راه حلی هستیم که چجوری میتونیم یک بار دیگه تلاش کنیم، این بار تلاشی که موفق ما رو به خواسته هامون و به سرنگونی جمهوری اسلامی نزدیک بکنه. امید هست به این که مردم ایران از شر جمهوری اسلامی خلاص بشن. به تعویق افتاده این روند؟ بله. اما همونطور که در قبل از جنبش ژینا، 1 ماه قبل از جنبش ژینا، در یک مصاحبه، در یک پنل بحث عنوان کردم، گفتم جامعه ایران آنقدر ملتهب است، آنقدر مطالبات سرکوب شده دارد و آنقدر آزار دیده و تبعیض تجربه کرده و جنایت مشاهده کرده و درگیرش بوده که میتونه یک اتفاق کوچک، یک تلنگر بی‌عدالتی در جامعه، این جامعه رو به شورش و طغیان دراره و اون اتفاق 1 ماه بعد با قتل جنایتکارانه ژینا رخ داد. جنبش زن زندگی آزادی ایجاد شد و نتایج و دستاوردهاشو داریم میبینیم بینه. در عین حال امروز هم تکرار میکنم اینو، جامعه ایران ملتهبه، جامعه ایران خشمگینه، جامعه ایران دشمن بودن جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی میتونه با این توافق، با ریختن این پولها، با باز شدن امکان ارتباطیش با غرب شاید یک فضاهای ایجاد کنه. مادامی که هم آزادی‌های سیاسی، آزادی تشکل‌ها، برابری زنان و مردان و لغو تمام اون مناصبی که امکان مداخله سیاسی مردم رو در سیاست ممکن میکنه، از شورای نگهبان تا غیره، همه اینها میبایستی حذف شود. اگر جمهوری اسلامی اینها را بدهد که دیگه جمهوری اسلامی نیست. مردم اینها رو با چنگ و دندون، با هزینه‌های بسیار به دست خواهند آورد. ولی این مردم مطالباتشون ایناست. مردم نیومدن تو خیابون برای اینکه شاهشون رو برگردونن. به این امید داشته باشیم. این مردم خواسته و آرزوهایی داشتن برای خودشون، برای بچه‌هاشون، نه برای نوه رضا شاه و بچه‌هاش. اینا رو بهتون نشون دادم برای سپیده و سپیده ها، برای بسیاری از دوستان دیگه، چه در خارج از کشور چه در داخل، که بدونید این اتفاقات جنبش ما رو به جلو میبره. اتفاقا همین صحنه ها به مردم نشون میده اینا چقدر شبیهن و وای به روزی که هزینه بدیم که اینا بیان، دوباره باید از نو شروع بکنیم. پس کار رو با اینها یک بار برای همیشه یکسره میکنیم و خودمون تعیین تکلیف میکنیم. مرسی از شما که تا این لحظه با من بودین و ولتاژ رو دنبال کردین. امیدوارم که برنامه رو دوست داشته باشین. اگر دوست داشتین برای گروه‌های دوستان و آشنایانتون بفرستین. ممنون میشم که این برنامه رو تا جایی که میتونین به دیگران هم معرفی بکنید. برای دوستانی که علاقمندن چه به پخش ماهواره‌ای این برنامه کمک کنن یا چه کمک بکنن تا امکانات فنی برنامه رو افزایش بدیم، خواهش می‌کنم که دکمه جوین رو بزنید و
هر چقدر که مایلید در این رابطه کمک بکنید. برنامه ولتاژ تنها به همین کمک های شما متکی است و نه بودجه‌ای در اختیار داره و نه از جایی کمک و حمایت مالی دریافت کرده. برای همین هست که دلم میخواد بگم که از همه شمایی که این کمک ها رو کردین و دوستان عزیزی که کمک های مستقیم بیشتری کردن و باعث شدن که بتونیم بالاخره، خبر خوبش اینجاست که ولتاژ دارای یک حداقل امکاناتی بشه که بتونیم برنامه رو حرفه‌ای‌تر ارائه بدیم. ضمناً ممنون همه شمایی هستم که انتقاد کردید، گفتید صدا بده، تصویر بده و ایراد گرفتید از سطح حرفه‌ای برنامه و این باعث خوشحالیه که این اعتماد رو به من داشتید که میتونیم و بهترش خواهیم کرد. برای همین قسمت بد قضیه اینه که برای ایجاد این امکانات و برای اینکه آماده بشم برای اینکه با تمام آنچه که ولتاژ رو برای شما دیدنی تر میکنه وارد بشم به 3 هفته وقت نیاز داریم و به همین دلیل از شما عذرخواهی میکنم که در 3 هفته آینده ولتاژ در خدمت شما نخواهد بود مگر اینکه اتفاق خیلی مهمی بیفته، دلم بخواد موضوعی رو با شما مطرح بکنم و در اون صورت یک برنامه لایو یوتیوبی خواهم رفت. تا اون موقع امیدوارم که دلتنگ ولتاژ بشوید. من دلتنگ شما خواهم شد و در این حال مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.